امیدوارم که دوستان بدونن وقتی که اثرات کیهان روی ما اینقدر زیاده، ما باید بدونیم که توی مواردی که تقریبا من میتونم بگم از دیروز این وضعیت ارتعاشات خیلی افتضاح شروع شده و خیلی مواظب باشید عزیزای دلم. با دست خودتون به زندگی خودتون گند میزنید. این جمله من تو رو خدا خواهش میکنم، به خاطر اینکه دوستتون دارم این رو میگم. با دست خودتون به زندگی خودتون گند میزنید. وقتی که ارتعاشات ماه کامل تلفیق بشه با انرژی های کیهانی منفی و این انرژی که دارم ازش حرف میزنم از دیروز شروع شده و قشنگ به درستی هم استاد مهدی تشخیصش داده دیگه. الان برخی از اساتید خودشون خبره شدن دیگه، تا حال و اوضاع رو میبینن میفهمن که اوضاع خراب، هوا پسه به قول معروف. دوستای گلم، وقتی هوا پسه سعی کنید زیاد کاری انجام ندید، معامله‌ای نکنید، نمیدونم کارهای مهم انجام ندید، از خودتون مهندسی نکنید. دوستان باور کنید بدترین اتفاقات برای آدم وقتی میفته که تحت تاثیر انرژی‌های کیهانی کارهای احمقانه انجام میده. ببخشید من این رو میگم چون میدونم دارم چی میگم. انرژی‌های کیهانی باعث میشه شما کارهای احمقانه انجام بدید، کارهایی که در حالتی اگر مثلا به شما بگم آخه این چه کاری بود کردی، آخه میگه آره واقعا من عجب کار مزخرفی کردم. خیلی باید هوشیار باشید، چون میگم من خودم هم توی اون تجربه ماه کامل نه اینی که من گند نزده باشم تا حالا، خرابکاری نکرده باشم، چرا منم یه اشتباهاتی داشتم، مثلا به خودم خسارتایی زدم یا مثلا زحمت خودم رو زیاد کردم. اینو صادقانه از ته قلبم دارم بهتون میگم، جدی بگیرید این رو دوستای گل من. این انرژی ها اصلا شوخی ندارن، کاری میکنن با دست خودتون رو بیچاره کنید، کاری میکنن خودتون برای خودتون دردسر درست کنید. باور کنید این چیزی که دارم میگم میدونم دارم چی میگم و چون دوستتون دارم از ته قلبم ازتون میخوام که کمی کمتر کنش بدید، کمتر کارهای دفعی انجام بدید. دفعی یعنی لحظه‌ای، چون بیشتر اشتباهاتی که ما در زندگی میکنیم مال اشتباهات دفعیه. اشتباهات دفعی یعنی اشتباهات لحظه‌ای. یه دفعه میزنه به کلت یه کاری رو انجام میدی، این یه دفعه میزنه به کلت کار این انرژی کیهانی منفی است و ما هم مثل یک تجلیگر، یک مانیفستور این کار رو چیز میکنه، تقویتش میکنه، آمپلیفایش میکنه، تقویتش میکنه و کمک میکنه که شما برای خودتون مشکل درست بکنید. امیدوارم که این گونه نباشه و نیست. فقط اینا از جهت تذکره و حواستون رو هوشیارانه جمع کنید. هیچ مشکلی هم نخواهد بود و خیر و سعادت و سلامت جاری خواهد بود براتون.